غمگین مشو، زیرا غم به یادت روزهای گذشته پر علم را می آورد و از آینده تو را می ترساند و همون روزت را بر خطر می دهد. غمگین مشو، زیرا غم دلت را تنگ، رویت را پژمرده و روح را مجروح می سازد. غمگین مشو، زیرا غم تو دشمنت را شاد می گرداند و دوستت را غمگین می سازد. بالحق که عملهایت را به سوی ناکامی تغییر می دهد. غمگین مشو، زیرا غم گم شده یا رفته را باز نمی گرداند، مرده را زنده نمی سازد و تقدیرات را دیگرگون نمی کند و هیچ فایده از غم به دست نمی آید. غمگین مشو، غمگینی از شیطان است. غم ناامیدی کشنده و فقر حاضر و یأسی دائمی است. غمگین مشو، زیرا کلی بیماری ها شفا می یابد، مصیبت ها برطرف می گردد، جمع گناه ها بخشیده می شود، قرض های قرضداران ادا می شود، محبوسان از بند و زولانه زندان رها می یابند، غایبان حاضر می شوند، گناهکاران توبه می کنند، بینوایان و قشاقان نیز روز به روز به مرتبه بایگری می رسند. غمگین مشو، آیا نمی بینی که ابر سیاه چگونه زیبا کشاده می شود و شب تاریک سیاه چه خیل روزی رفشد می گردد و شمال سخت و مخلق آرام می گردد؟ پس اگر عاقبت کار چنین است، مشقت ها به راحت، زندگیت به خرسندی و آینده‌ات به شادی و مسرت تبدیل می یابد. غمگین مشو، زیرا گرمی تنسوزی آفتاب را سایه دور می کند، تشنگی را آب می شکند، گرسنگی را نان رفع می سازد و علم بیمار را لذت شفا ملهم می شود. فقط برای تو صبر ضرور است، اندک انتظار شو. دیگر می بینی همش خوب و گوارا است. فقط و فقط غم مخور عزیزم، غم مخور. خدا حافظ.